حالا که مفهوم پیکربندی رو شناختیم، میتونیم بر اساس ساختار سینماتیکی ربات‌ها اونا رو به چند دسته رایج تقسیم کنیم. این تقسیم بندی فقط به نوع مفصل‌ها ترتیبشون مربوطه، چیزی که مستقیما روی حرکت و فضای کاری ربات اثر میذاره. ربات کارتزیان یا کارتیزیان و گنتری ربات. ربات کارتزیان ساده ترین پیکربندی رو داره. 3 مفصل انتقالی که در راستای X و Y و Z حرکت میکنن. حرکت ها کاملا خطی و قابل پیش بینیه. برای همین دقتش بالاست و مثلا تو CNC و پرینترهای سه‌بعدی و اینا زیاد میبینیمش. ربات اسطوانه‌ای یا همون سیلندریکال ربات. تو ربات‌های اسطوانه‌ای یه مفصل چرخشی داریم کنار مفصل‌های انتقالی. نتیجهش میشه یه فضای کاری اسطوانه‌ای شکل. نسبت به کارتزیان انعطاف پذیرتره، ولی خب کنترل حرکتیش یکم پیچیده تره. ربات کروی یا قطبی یا spherical or polar ربات. ربات کروی یا قطبی ترکیبی از 2 مفصل چرخشی و یه مفصل انتقالیه. این ساختار اجازه میده ابزار نهایی توی یه فضای تقریباً کروی حرکت کنه. نمونه‌شون رو بیشتر تو ربات‌های صنعتی قدیمی می‌بینیم. ربات‌های مفصل بندی شده رو هم که تا الان خوب میشناسیم. همون رباتیه که وقتی اسم ربات صنعتی میاد تو ذهنمون میاد. چند تا مفصل چرخشی شبیه بازوی آدم. این ربات‌ها انعطاف حرکتی خیلی بالایی دارن و به همین دلیل پرکاربردترین نوع ربات صنعتی هم همین ربات هست. ربات اسکارا یا Selective Compliance Articulated Robot Arm. ربات اسکارا طراحی خاصی داره. 2 مفصل چرخشی توی صفحه افقی داره و یه مفصل انتقالی در راستای عمودی. به همین دلیل حرکتش تو صفحه افقی خیلی منعطف و راحته، ولی بالا و پایین رفتن ابزار خب محدودتره. این ویژگی باعث میشه اسکارا برای مونتاژهای سریع و دقیق مخصوصا تو صنایع الکترونیک عالی باشه. با ربات‌های موازی هم که توی بخش‌های قبلی آشنا شدیم. رباتایی که توشون ابزار نهایی همزمان توسط چند زنجیره نگه داشته میشه که باعث دقت و سرعت بالا میشه. ولی خب همونطوری که قبلا هم گفتیم فضای کاری محدودتری دارن. ربات دلتا هم که میشناسید نمونه معروف این دسته است. پس دیدیم که هر پیکربندی سینماتیکی حرکت، فضای کاری و کاربرد خاص خودشو داره. این طبقه بندی ساختاری به ما کمک میکنه بفهمیم چرا ربات‌ها رفتارهای حرکتی متفاوتی دارن. از این به بعد با دونستن پیکربندی سینماتیکی ربات میتونیم متغیرهای مفصلی اونو تعریف کنیم و وارد تحلیل دقیق‌تر حرکت ربات بشیم.